بسیار هم افتخارمندم که مردم شریف شهر سمرقند باستانی را با فرارسی سال نو 2025 صمیمانه شادباش و مبارک. سال مار که فرا می رسد به اصطلاح میگن مار خردمند است و رمز خرد است، رمز عقل و توانایی است. به این معنی ابوالمعانی بدل بزرگوار میگه که دوش از پیر خرد جستم طریق عافیت، گفت ای غافل به هر تقدیر با تدبیر صلح. یعنی مردم سمرقند هم همیشه از پی خرد، از پی عقل و از پی فضیلت قدم میزنند و خود این شهر هر یک کوچه آن خودش رمز خرد است. هر یک قصر و مناره و هر یک کوشک و همه این ارک و مسجد ها همه این رمز خرد و رمز عقل و یعنی فرهنگ والا است. و بسیار میخواهم که همان دوستی و محبت و صمیمیتی که بین ملت های تاجیک و ازبک از ازل بود و پایه‌گذار آنها مولانا عبدالرحمن جامی و میر علی شیری نوایی بودند و استاد صدرالدین عینی که پیوندگر دو ادبیات این دو ملت شرفمند هستند، سردفتر ادبیات معاصر هم تاجیک و هم ازبک هستند. یعنی اینها رمزی همین محبت و همین دوستی ازلی هستند و آرزو میکنم که این دوستی و این محبت که باز پهنای نو، یک مرحله نو به خود کسب کرد، با هم آغوش گرفتن دو سرور دو کشور همسایه و دوست و برادر که یکدیگر را برادر خواندند، این دوستی ها، این محبت باز صمیمیتر می شود، باز یعنی که قویتر می گردد، روزافزون قویتر می گردد و این برای خلق های هر دو کشور برکت خاصه می آورد، فیض و نعمت خاصه اهدا می کند. و باز هم میخوام با این سطرهای یکی از شاعران گذشته امان فیض کاشانی این محبت و این دوستی را ستایش کنم که دعوت میکند گذشتگان ما که بیا تا مونس هم، یار هم، غمخوار هم باشیم، انیس جان خم فرسوده بیمار هم باشیم. شب آید شمع هم گردیم و بهر یکدیگر سوزیم، شود چون روز دست و پای هم در کار هم باشیم. دوای هم، شفای هم، برای هم فدای هم، دل هم، جان هم، جانان هم، دلدار هم باشیم. به هم یک تن شویم و یک دل و یک رنگ و یک پیشه، سری در کار هم آریم و دوش بار هم باشیم. به جمعیت پناه آریم از باد پریشانی، اگر غفلت کند آهنگ ما هوشیار هم باشیم. به وقت هوشیاری عقل کل گردیم بهر هم، چو وقت مستی آید ساغری سرشار هم باشیم. غم هم، شادی هم، دین هم، دنیای هم گردیم، بلای یکدیگر را چاره و ناچار هم باشیم. بلاگردان هم گردیده گرد همدیگر گردیم، شویم قربان هم از جان و منتدار هم باشیم. یکی گردیم در پندار و در گفتار و در کردار، زبان و عقل و دل یک کرده خدمتگار هم باشیم. نمی بینم بجز تو همدم ای دوست در عالم، بیا دمساز هم، گنجینه اسرار هم باشیم. بیا تا مونس هم، یار هم، غمخوار هم باشیم. همیشه سلامت و سربلند و خانه آباد باشید مردمان شریف شهر باستانی سمرقند. عید سال نوتان مبارک باد. سال نو برای شما باز هم کامیابی ها و باز هم سعادت ها و باز هم خوشی ها و زیبایی های زیادی را به بار آورد.